FL استودیو رو که برای اولین بار باز می‌کنی با همچین صفحه مواجه میشی که خیلی صدای قشنگی هم داره. برای اینکه از این تبدیل بشی به این و به یک لژند، ویدیو رو تا آخر ببین. سلام بکس و یو چنل و اینا هم بلد نیستم، همینقدر خسته. بریم سراغ ویدیو. برای تا دست کاستومایز کردن افلتون اول میریم توی سربرگ آپشن قسمت تم ستینگ. میبینیم که یه سری گزینه ها به ما داده، یه سری ناب ها داده و یه سری رنگ ها که زیر هر کدومشون نوشته شده مربوط به چی هست. رنگ ها و ناب ها رو طبق سلیقه خودمون میچینیم و میتونیم اگر خیلی برایتنس رو کم کردیم با کم کردن کنتراست یه مقدار سیاهیش رو بالانس بکنیم. در آخر تیک لایت مود و پایینش رو هم میزنیم تا تممون خوشگل‌تر و بهتر بشه. البته لایت مود رو توصیه میکنم توی تم‌های دارک‌تر بزنید، توی تم‌های روشن‌تر نزنید، بهتره. بعد از اون میاد میبینید که بک‌گراندش داره توی ذوقتون میزنه. برای عوض کردن بک‌گراند و ست کردن هر تصویر دلخواهی به عنوان بک‌گراندتون توی سربرگ ویو قسمت بک‌گراند و ست ایمیج والپیپر میرید و تصویری که میخواید رو به عنوان بک‌گراندتون انتخاب میکنید. علاوه بر اون شاید دیده باشید که خیلی‌ها بک‌گراند متحرک یا به اصطلاح داینامیک والپیپر میذارن. بله این هم امکان پذیره و فقط کافی از گزینه پایینش استفاده بکنید، اما وقتی روش میزنید میبینید که فایل تکست یا HTML باید بهش بدید. برای نوشتن فایل HTML نیاز به دانش HTML دارید و مسلط بودن به زمانش، اما نگران نباشید، من واسهتون یه پک تدارک دیدم که فقط کافیه توی اون بیاید و از فایل HTML که توش هست استفاده بکنید. فایل HTML رو میذارید کنار ویدیوتون و فققت کافیه روی فایل HTML کلیک راست بکنید، اوپن وید نوتپد رو بزنید، به هیچ چیز نیاز نیست دست بزنید، فقط اونجایی که نوشته yourbg.mp4 اسم فایل ویدیوییتون رو بذارید یا اسم فایل ویدیوییتون رو به yourbg.mp4 تغییر بدید. فرمتتون هم حتما باید mp4 باشه. بعد از اون فقط کافیه که بیاید فایل HTML رو پا بکنید و تادا، بک‌گراند متحرک شما اعمال شد. این بک‌گراند رو هم از توییتر برداشتم که بچه خوب توییتر طراحی کرده. لینکش رو واسهتون میذارم توی دیسکریپشن، حتما برید ببینید و ازش حمایت بکنید و امیدوارم که ما استرایک نزنه. مرسی. شاید احساس کرده باشید که شخصی سازی کردن DAW تون همینجا تموم میشه، اما نه. ما حتی توی FL استودیو میتونیم لوگوی استارتاپ و صدای استارتاپ و حتی صدای رندر گرفتن رو ادیت بکنیم. قبل از هر چیزی ما نیاز داریم که محل نصب شدن FL استودیومون رو بدونیم. روی آیکونش هر جا که هستی کلیک راست میکنیم، اوپن فایل لوکیشن رو میزنیم. اگر یک فایل شورتکات دیگه آورد دوباره روش کلیک راست میکنیم و اوپن فایل لوکیشن رو میزنیم. اینجا جایی هستش که FL استودیو ما نصب شده. این فولدر رو به یاد داشته باشید چون بعداً هم باهاش کار داریم. الان میریم توی فولدر آرت ورک، میریم توی قسمت اسکینز، یه پوشه داره دیفالت، قرار نیست پوشه دیگه بسازیم. میبینیم یه سری فایل عکس و فایل صوتی اونجا هستش، فایل تایتل اونجا هستش، فایل بیگ فروت اونجا هستش، فایل استارت SND هست، فایل رندر SND هست که از روی اسمشون معلومه به چه درد میخورن. اینو وسط ادیت یادم افتاد بگم، حتما از فایل آرت ورکتون یه بکاپ بگیرید. حالا بکاپ به طرق مختلفی میشه گرفت، شما فقط کافیه یک کپی ازش بگیرید و یه جایی مثلا مثل پیکچر یا داکیومنتتون داشته باشید. اگر دستتون خورد فقط اون فایل ها رو جایگزین بکنید و دوباره به حالت اولیه‌اش بازگردونید. نیاز نباشه کلا FL استودیو رو پاک بکنید، یه مقدار دردسر داره. با همون ابعاد اونها اگر میخواید ابعادشون رو بدونید فقط کافیه روش کلیک راست بکنید، برید توی پراپرتیز و قسمت دیتیلز ابعادشون رو ببینید. با همون ابعاد اونها یه فایل میسازید، هر فایلی که دوست دارید حتما توی فرمت PNG باشه چون فقط PNG ترانسپرنت رو ساپورت میکنه. غیر از اون اگر مثلا JPEG باشه یک بک‌گراند سفید خودش میندازه پشتش، لوگوتون رو اونجا میندازید و ریپلیس میکنید. برای ویرایش کردن صدام کافیه صدای مد نظرتون رو داشته باشید و بیاید اونجا پیست بکنید. اول میبینید که خب این فرمت ویو، اما اینجا FL استودیو بهتون یه بیلاخ گنده میده. این فرمت WV هستش. برای تبدیل کردن صداتون به این فرمت کافیه که گوگل کروم رو باز کنید، سرچ بکنید MP3 یا Wave to WV. با اولین سایتی که میاد میتونید تغییرات رو انجام بدید و اون فایلی که بهتون میده رو اونجا بندازید. دقیقاً باید با همون نام باشه. این دفعه که FL استودیوتون رو باز بکنید علاوه بر کله دکتر صاحب صدای بسم الله الرحمن الرحیمش هم میاد. بسم الله الرحمن الرحیم.
حالا که همه کار تمتون رو کردید، میاد اون رو ذخیره بکنید. میرید توی قسمت تم ها، سیو پریست رو میزنید، واسش اسم میذارید و میبینید که سیو میشه، اما نه ایمیج پریویو داره. وقتی هم که روش میزنید هیچ کدوم از چیزاتون رو لود نمیکنه. برای رفع این مشکل ما باید تمام اون فایل های مورد نیازمون رو، یعنی چی؟ یعنی فایل HTML، فایل بک‌گراند متحرک و فایل بک‌گراند ثابتمون رو کپی بکنیم و ببریم به این مسیری که من بهتون میگم. مسیر توی پوشه نصب، توی قسمت آرتورک و قسمت تم هستش. همه اونها رو میذارید اونجا. این دفعه که تم رو اجرا بکنید میبینید که بک‌گراند متحرکتون هم اعمال شده، یا اگر بک‌گراند ثابتی هست بک‌گراند ثابتتون هم اعمال شده. حالا واسه ایمیج پریویو، همون تامنیلش، احتیاج داریم یه فایل PNG بسازیم به طول و عرضی که من واسهتون گذاشتم توی پک. برای این کار ما باید اول نرم افزارمون رو فول اسکرین بکنیم. میایم توی تنظیمات تسک بار و میزنیم که به صورت خودکار هاید بشه. هاید که شد، یه اسکرین شات ازش میگیریم. اون فایل اسکرین شات رو برمی‌داریم و با نرم افزار پینت یا هر فوتو ادیتور دیگه‌ای مثل فتوشاپ میایم سایزش رو تغییر میدیم به سایزی که من اونجا گفتم. البته وقتی که لینک رو میزنید 318 در 178 میشه. لطفاً اون لینک رو بردارید و تبدیلش بکنید به 180. اون 2 پیکسل زیاد تغییر اعمال نمیکنه، تفاوتی ایجاد نمیکنه. حالا باید اسم فایل PNG تون رو بذارید THM کوچیک بلافاصله اسم تمتون، یعنی بلافاصله اسم تمتون. این فایل رو هم کنار فایل‌های دیگه‌تون قرار میدید و به هر کسی که خواستید تمتون رو بدید این رو هم کنارش میدید. پس 5 تا فایل داریم: فایل HTML، فایل خود تم، فایل بک‌گراند متحرک، فایل بک‌گراند ثابت و فایل تامنیل. وقتی از توی پلاگین منیجرتون ستاره کنار هر پلاگین رو بزنید، فلگ از فیوریت میشه و در واقع میره جزو لیست VST ها و پلاگین هاتون. توی پلاگین پیکر میبینیدش، اما اون عکس نداره مثل پلاگین های دیفالت FL استودیو. برای عکس دار کردنش کافیه وقتی که پلاگین رو باز کردید برید توی پوشه پلاگین دیتابیس توی براوزرتون، یکی از پوشه هایی که میخواید بهش اضافه بشه رو انتخاب بکنید، بازش بکنید، فقط و فقط همون پوشه رو باز داشته باشید، روی مثلث اون گوشه بزنید و اد تو پلاگین دیتابیس یا همون فلگ از فیوریت رو بزنید. این دفعه با عکس ذخیره شده. از این بحثا که بگذریم میبینیم صداهای دیفالت ممکنه خیلی روی مختون برن یا تنظیمات پروژه دیفالت خیلی اذیتتون بکنه. میایم صدایی که میخوایم رو میذاریم، جایگزین میکنیم، رنگ هایی که میخوایم رو بهش میدیم، حتی میتونیم توی میکسرمون هم تغییراتی که میخوایم رو اعمال بدیم و بعد از اون میایم به صورت یک FLP یا همون پروژه FL استودیو سیوش میکنیم. بعد از سیو شدن کافیه ببریمش به این مسیری که بهتون میگم. مسیر مجددا توی محل نصب FL استودیو قرار داره، توی پوشه دیتا، توی فولدر تمپلیت. دوباره وقتی که FL استودیوتون رو باز بکنید میبینید تمپلیتتون اضافه شده، اما مثل تمپلیت های دیفالت خود FL استودیو یا حتی این تمپلیت من که توی سامپل پک هم هستش توضیحات و آیکون نداره. برای این کار مجددا من یک فایل توی پک گذاشتم توی پوشه تمپلیت، اون رو میبریم اونجا، فایل .nfo هستش .nfo. مجددا با نوتپد ویرایشش میکنیم، توضیحات رو توی قسمت دیسکریپشن مینویسیم و آیکون ایندکس رو انتخاب میکنیم. اگر خیلی دوست داشتید آیکون خاصی باشه میتونید دونه دونه امتحان بکنید و اگر نه میتونید برید ببینید تم‌های خود FL استودیو از چه آیکونی استفاده کردن و دقیقاً از همونها استفاده بکنید. فایل سیو میکنید، همونجا قرارش میدید و دوباره که FL استودیوتون رو ببندید و باز بکنید ببینید که هم آیکون هم توضیحات بهش اضافه شده. تریک آخر، ترفند آخر و در واقع بهترین بخش این ویدیو مربوط میشه به کاستومایز کردن پوشه ها. ما یه پوشه ای داریم اینجا، ادش کردیم توی براوزر FL استودیو و میخوایم به یکیشون رنگ بدیم، سایزش رو تغییر بدیم، آیکون خاصش رو بدیم و از همه مهمتر براش تصویر در نظر بگیریم. مجددا یه فایل .nfo هست به نام فولدر نیم، اون رو هم میبریم اونجا، میذاریم کنار اون فولدری که میخوایم تغییر بدیم و بهش اطلاعات بدیم. دقت بکنید کنار اون فولدر، نه توی اون فولدر. اسمش رو هم اسم اون فولدر میکنیم و مجددا با نوتپد ویرایشش میکنیم. توش که ببینیم میبینیم یه خط اول نوشته، اون برای اینه که اون بالا فولدرتون پین بشه توی براوزر. لطفا این کار رو نکنید، اذیت نکنید کسی که دارید بهش پک رو میفروشید. شاید نخواد اون بالا باشه و شاید بلد نباشه از اون بالا برش داره، اما من خودم این کار کردم.
یه بخش کالر داره که نیاز داره شما کد HTML رنگی که میخواید رو اونجا بذارید، اما 2 تا ویرایش باید توش ایجاد بکنید. یکی اینکه از اول به آخر در واقع ریورس بنویسیدش، 2 اینکه علامت هشتگ رو با علامت $، عوض بکنید. یه بخش آیکون ایندکس داره که تعداد زیادی آیکون توی FL استودیو واسه فولدرها وجود داره. مجددا من یه فایل گذاشتم توی پک به نام FL Icons، اون رو که اضافه بکنید میتونید تمام آیکون ها رو ببینید، از اون عددی که خوشتون اومد استفاده بکنید. میتونید طول پوشتون رو تغییر بدید. طول دیفالت و پیش‌فرضش 10 هستش. سورت گروپ رو روی 8 یا 4 بذارید، فرقی نمیکنه، خودتون تست بکنید ببینید چه فرقی داره. توی تیپی که میخواید وقتی موس رو میبرید روی فولدر رو بالا نشون داده بشه بنویسید و بیت مپ محل قرارگیری عکستونه. اگر همون کنار هستش، در واقع کنار فایل NFO تون هست، کافیه که همین اسم فایل PNG تون رو بنویسید. باز هم توصیه میکنم از PNG استفاده بکنید چون ترانسپرنته. اگر همون کنار نیستش، کافیه محل قرارگیریش رو از بعد اون پوشه‌ای که خود فایل NFO تون توش قرار داره بنویسید. این نکته اینجا هستش. عکسی که میخواید واسه بیت مپتون قرار بدید، بهتره این ابعاد رو داشته باشه تا هم شما اذیت نشید، هم کسی که داره از فولدر استفاده میکنه. عرضش 50 55 یا 60 باشه، طولش 100 110 یا 120 باشه. یه ریشیو 1:2 داره در واقع. فایل رو سیو میکنید، براوزرتون رو رفرش میکنید و میبینید که همه تغییرات اعمال شدن. یه ترفندی اینجا بهتون بگم، برای اینکه اگر فایل رو به کسی میدید دستش نخوره دستش بزنه یا اصلا نخواد که بتونه دستش بزنه، روش کلیک راست بکنید، برید توی پراپرتیز، هم فایل رو هیدن بکنید هم رید اونلی. اینجوری فایلتون جاش امن‌تره و کمتر تغییر میکنه. تبریک میگم، شما تونستید تا دسته FL استودیو رو کاستومایز بکنید و این الان تقریبا اصلا شبیه FL استودیو نیست، یه DAW جدید شده عملا. آره خلاصه من برم، خدا نگهدار.